بسم الله الرحمن الرحیم. ای شیعه ثانی عشر، حضرت باقر دین زنده شده از هنر حضرت باقر، بخشیده به اسلام مبین گرمی و رونق گنجینه غرق گوهر حضرت باقر. تا روز قیامت همه چون آینه ماتند از دانش و علم و هنر حضرت باقر. از دانش و علم هنر حضرت باقر زینت ده توحید پرستان جهان است. گلزار و گل و بارور حضرت باقر. قدسی نفسان حرم قدس ندیدند جز نور خدا در نظر حضرت باقر. مرغان دعا تا حرم دوست رسیدند در سجده شام و سحر حضرت باقر. جابر چه سمیمانه ز درگاه پیامبر آورده سلامی ببر حضرت باقر. از فتنه بپرهیز که این بار گران است، باری که کند خم کمر حضرت باقر. عمری ز غم کرب و بلا خون جگر خورد، قربان دل و چشم تره حضرت باقر. قربان دل و چشم تره حضرت باقر. زهر و ستم و کینه و بیداد چه کردند با جان و دل و با جگر حضرت صادق. افسوس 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 که در سوگ نشست است مدینه. زین داغ گران با پسر حضرت باقر. بر روی زمین آسمان ها و کرات در بین مناجات تمام کلمات. زیباتر زین دعا ندیده است کسی بر خاتم انبیا محمد مصطفی بلند صلوات. آفرین سلام سلامتی محمد جان محمدی محمد و آل محمد. صدای نورانی آید نفلات علی در خون نخواد افتادوی تا سخن بس کن که ای قلبم ممادت امیر ای در لاغه یاد در انگام نماز آمد بلتر اگر می باید الله خبر. صداقت کرخ الله اخر تتویق دوا الله سمد. بسم الله الرحمن الرحیم. ای پنجمین امام که معصوم هفتمی، از ما تو روز دور سلام علیکمی. بر درد جهل خلق ز عالم طبیب تر، نامد غریب و قبر ز نامد غریب تر. وقف علم دانش و دین کرده هم خویش، باشد کنار ابن و ابو ام هم خویش. آب و گل و سجیت تو جز کرم نداشت، دیدم چرا مزار تو صحن و حرم نداشت. گل دسته نداشت حرم مرقدی نبود، گل دسته نداشت حرم مرقدی نبود. صحن و سرا نیافتم و گنبدی نبود. این خاک عشق باشد و برباد کی رود، غمهای عهد کودکی از یاد کی رود. آتش به خرمن جگر از آه با تو بود، یک عمر غصه های تو همراه با تو بود. با نبی و به علی سید سرور صلوات، با زهرا و حسنین هر دو برادر صلوات. اللهم صل علی آفرین ماشاءالله آفرین. بسم الله الرحمن
یا رحمان یا رحیم دست یا جل که بری نزد خداوند بر که کریم است و رحیم است و غفور است و ودود کرمش نامتناهی نعمش بی پایان هیچ خواهنده از این در نرود به مقصود به حق تسلیم شد تا وارهی از این و آن بده با دریا قدر گر افتد دریا داند و کارش منم که گوشه میخانه خانقای من است دعای پیر مغان ورده صبحگاه من است درم ترانه چنگ و صبح نیست چی باد نوای من بسحر آهی و زلخواه من است بنده پیر مغانم که لطفش دایم است و لطف شیخ و زاهد گاه است و گاه نیست محمد عربی کابروی هر دو سراست کسی که خاک درش نیست خاک بر سر او با ذره گر نظر لطف بود و راب کند براس و من رود و کار یافتاب کند شعای ذره ز خاک شعای ذره ز خاک در سرای علیس مگر نظر کجا کار یافتاب کند صلوات توی کعبه و ما همه در مطاف بگرد تو هستیم گرم تواف بسوی تو باید سرازیر شد که باید فقط پای تو پیر شد تواف تو بر مرد دو زن واجب است با وصف تو پرداختن واجب است تو هستی الله در آستین عزیز دل سید الساجدین بنازد با تو هم حسن هم حسین شود مسندت زانوی زینب ندارد همانند تو مادرت
دل شبه همو اکبر تا کنار تو کی اما جان خسته بوده رقیه به تو سخت دل بسته بوده گره ها به دستان تو وا شده و الطاف تو قربینا شده حلاوت بباره عنب داده ای به خشکی در نخل رطب داده ای حبا جعفر الحاضر الذاکری حبا صادق الخاشع الصابری به هر محفل صحبت تذکر است فقط نام تو زینت تذکر است فقط نام تو زینت تذکر است با دیوان خود گرچه بسیار گفته کم از قدر و شان تو عطار گفته چین گویم از آقاییت جناب گدا را گدا هم نکردی خطاب من دستی تو دین خدا پا گرفته فقاهت با لطف تو معنا گرفتم چه علم حدیث و چه علم کلام فقط از تو داریم و بس و سلام بلازم با آیه نه حق محورت که شد کرسی درس تو سنگرد جهان را هدایت گری کرده تو اسلام را بری کرده جهاد تو تبعید دین بوده است نجات همه مسلمین بوده است با فضل فضیل و بریدت قسم مگر من بکنه شما میرسم ابو حمزه هم دعایم کند مرا عاقبت با خدایم کند من از قوم راوندیه نیستم من از فرقه زیدیه نیستم توجه نکردم به نام دیگر به جنس تو ندارم امام دیگر تو پنجم امامه مبین منه همه اعتقاد و یقین منه قلم ذوالفقاره قیام تو بود شیاوازه در کلام تو بوده صلاحت روایات کو بنده کلام تو شده غبرنده برای بیاری تو فتح شد باب ها توی مرشد راه نواب ها توی مرشد راه نواب ها با تو روز دم را سپیدم کنه با محراب مسجد شهیدم کنه چی گویم از آقا یا تای جناب گدا را گدا هم نکرده خطاب اراده کنه زشت زیبا شود گدای تو هر کس شد آقا شود گدایت رسیده حتی میکنه مرا راهی کربلا میکنه همان که بخواهی همان میشوم شب رفتنت روزه خان میشوم شنیدم که در خیمه مستن شده تو گهوار جنبان از غم شده غم و غصه در کودکی دیده و نیزه سر کو چکی دیده لباس اسارت بطن داشتی رد کعب و نیبر بدن داشتی دو دفعه معطل شدی شهرشم تو هم سنگ ها خوردی از پشت بام شنیدی همه حرف بد می زدن
و طفل 3 ساله لگد می زدند به اجبار شمر و سنن رفته تو به بزم نامه رمان رفته خدایا به عزت که خارم مکن به ذل گناه شرم سارم مکن دریاب خستگان غم روز و ساعت ای دستگیر پیر و جوان یا علی مدد بسم الله الرحمن الرحیم. خراسان میدهد بوی مدینه، خراسان کوه غم دارد به سینه، خراسان را سر غم گرفته، در و دیوار آن ماتم گرفته. خراسان کو امام مهربانت، چه کردی با گرامی مهمانت؟ خراسان راز دلها با رضا داشت، چه شبهایی که ذکر یا رضا داشت. به دل داغ امامت را نهادند، امامت را به غربت زهر دادند، دریغا میهمان در خانه کشتند، چه تنها و چه مظلومانه کشتند. سراپا همچو نخل دور می سوخت، نمی زد دم ولی پیوسته می سوخت. ز جا برخاست با رنگ پریده، غریبانه عبا بر سر کشیده، گهی بیتاب و گهی در تاب می شد، همه چون شمع روشن آب می شد. دریغا به علی و به نبی سید و سرور صلوات، به زهرا و حسنین هر دو برادر بلند صلوات. بازا هر آنچه هستی بازا، گر کافر و گبر بت پرستی بازا. این درگاه ما درگاه نومیدین است، صد بار اگر توبه شکستی بازا. محمد عربی واعث وجود جهان، با اولیاست مقدم با انبیا سالار. علی امام من است، منم غلام علی، هزار جان گرامی فدای نام علی. قنبرت را نوکر و خدمت گزارم یا علی، دست از دامان لطفت بر ندارم یا علی. خانه زاد و جیر خارا از غلامان تو اب، این غلامی تو باشد افتخارم یا علی. صلوات. این بارگاه کیست که در بلخ باستد، روح الامین بدرگاهش از فخر پاسبانه. این روضه از ریاض بهشت است، زان که چرخد پهلو زده به عرش خدا اندر آسمانه. این محبت ملک پی توفیقت به عیشه، انجم ز بحر تف کشد صف قدسیانه. این آستم چه نام که زبر بر زبان، قدس است یا که کعبه و یا نور حق درانه. خورشید آسمان ولایت علی کذبه، روشن شده از نگهش قلب عارفانه. جان محمد است ولی خدا علی، استاد جبریل معین پیامبران، نور ازل
چراغ ملل مرکز عمل شمس هدى جهان وفا اکمل زمانه فرمان روای عرصه گیتی با ملکم دینه شرح محمدی ز کفش یافته توانه نهج البلاغه شمه گفتار حیدر است قرآن ناطق است به هنگامه بیانه ای مشکل فتد بدل کودک ضعیفه رستم شود بر رزم و سپاه افگند یلانه جودش اگر بکوه دهد نسبت قیاست چون زرکو پیش عطایش شود عیانه ایز همریت عیسی مسیح یک صلوات محمدی از طفیل همراهیت عیسی مسیح گرم نکرد دنیای دن را طلب بوده نبض جهان وسیله در دست جاهلانه خالق نبود و لیک با مخلوق می نمود دست خدایش کرم ذات حق نشانه ای شایب قرین و ایا مقتدای دینه حکم تو نافذ است چو خون در رگ زمانه خلق گمان برد کی علی در نجف بوعده بغدی کجا و روضه آن خلد آشیانه بغدی کجا و روضه آن خلد آشیانه بنشست بر سریر خلافت شیک حقه فرمود بغض و حب ورا دوزخ و جنانه نوروز شد پدید و به پیروزی زمانه بنهاد تاج گل بسر افسر جهانه چرخ زمان گردش خود را دوباره یافت حجت خدایی را بر مخلوق شد عیانه بازوی حق لوای خلافت بلند کرده بازوی حق لوای خلافت بلند کرده یک صلوات محمدی یا رب آبروی محمد حبیب خود در وقت مرگ حجت خود را به ما رساد تلخی مرگ از نگه حضرتش شود شیرین بکام محتضر حال جام ستان منصور را که بار گناه کرد و پشتم بخشا به حق احمد بن ام پاکیان صلوات ازل کل نعیم رو به علی داد بین حکم را به علی داد معنای یدالله همین است و جز این نیست کاتب که خدا بود قلم را به علی داد میخواست به تصویر کشد قدرت خود را تا مورکه شمشیر دو دم را به علی داد اعمال شیاطین همان مانند ته دست تا احمد و محمود عالم را به علی داد یاران ولایت به خدا اهل بهشت است الله کریم است و کرم را به علی داد به نبی و به علی سید سرور صلوات به زهرا و حسنین هر دو برادر صلوات یا رب تن ما را تو بر رحمت جان ده درد مرا بس صابرین درمان ده این بنده نداند که چه می باید خواست داننده توی هر آنچه خواهی حمده نگین ختم رسالت محمد عربی شفیع روز قیامت محمد مختار اگر نواسطه موی روی او بوده خدای خلق نگفتی قسم باللیل و نهار ای دل فضایل اصلا
حیدر کرار یک نفس حقا که در مقابل 100 سال طاعت الصلوات. بسم الله الرحمن الرحیم. نور اطرت آمد از آینه ام، کیست در غار حراوی سینه ام. رگ رگم پیغام احمد میدهد، سینه ام بوی محمد میدهد. من سخن گویم ولی من نیستم، این منم یا او ندانم کیستم. جبرائیل امشب دمد در نای من، قدسیان خوانند با آوای من. ای بتانی کعبه در هم بشکنید، با من امشب از محمد دم زنید. از هوا گلبانگ تحلیل آمده، دیده بگشایید جبریل آمده. مکه تا کی مرکزی نااهل هاست، پای مولی چکمه بوجهل هاست. مکه دریاوی فروغ وحش شد، بت پرستان بت پرستی نشد. روز روز مرگ ظلم و ظالم است، بانک نفرت موت اقرا حاکم است. یا محمد منجی عالم تویی، این مبارک نامه را خواندم تویی. انبیا مشعل ز تو افروختن، و زمت پیغمبری آموختن. غیرت و مردانگی آیین توست، عزت زن در حجاب دین توست. بارها محمد گفت که علی جان من است، اما جان علی و جان محمد بلند سلام. صحت و سلامتی مجتبی جان نادری توفیق. بسم الله الرحمن الرحیم. ای ذکر جان ثناوت و بوقر العلوم، ای حرف دل دعاوت و بوقر العلوم. ای مصطفی سلام فرستاده سوی تو، از جانب خداوت و بوقر العلوم. دشنام داده دشمن و گردیده عاقبت، شرمنده از عطاوت یا بوقر العلوم. جرم من و شفاعت تو ای شفیع خلق، درد من و دواوت یا بوقر العلوم. علم و کمال و حکمت و توحید جان گرفت، از نطق جان فزاوی تو یا بوقر العلوم. یک لحظه واو کنی گره از کار عالمی، دست گره گشاوی تو یا بوقر العلوم.